فراوان به همراهان خوب، خوش آمدید به کانال فیتنس روزانه در یوتیوب. این روزها که انتشار ویروس جدید چینی سرعت گرفته، گرچه دانشمندان در تلاش برای یافتن واکسن این ویروس هستند، اما در این شرایط بهترین راه مراقبت و محافظت از خودمون و خانواده‌مونه. گرچه در خانه موندن کار کسل کننده ایه، اما در حال حاضر یکی از بهترین راه‌ها برای در امان ماندن از این بیماری همه‌گیره. از جمله مهمترین علائم این بیماری عبارتند از تب طولانی مدت، گلو درد شدید، آبریزش بینی، سرفه خشک، تنگی نفس و سردرد. در موارد خفیف علائم این بیماری شبیه به سرماخوردگیه و گاهن به اشتباه آنفولانزا تشخیص داده میشه. اما شدت بیماری پس از چند روز بیشتر میشه و سرفه های شدید، تب بالا و درد و ضعف بدن هم به اونها اضافه میشه. در موارد حاد این ویروس کلیه ها و دستگاه تنفسی فرد رو درگیر میکنه و باعث بروز مشکلات جدی برای بیمار میشه. این ویروس جدید ابتدا با تب خفیف حضور خودش رو در بدن میزبان اعلام میکنه. کمی پس از تب بیمار دچار سرفه های خشک میشه. گاهی اوقات تب اینقدر خفیفه که تشخیص داده نمیشه. بنابراین توجه به سرفه های خشک بی‌دلیل حائز اهمیته. حدوداً 7 الی 10 روز بعد از سرفه ها بیمار دچار تنگی نفس میشه. به مرور تب و تنگی نفس شدت میابه و بیمار رو راهی بیمارستان خواهد کرد. اما با وجود تمام این خطرات نباید به خودتون استرس راه بدین، چون این کار باعث ضعف سیستم ایمنی شما میشه و شما را بسیار آسیب پذیرتر خواهد کرد. ورزش در خانه به رفع استرس کمک زیادی میکنه. در عین خطرناک بودن، پیشگیری از این ویروس بسیار ساده است. تنها نکته‌ای که باید خیلی بهش توجه کنید، بهداشت شخصیه. علاوه بر شستشوی مرتب و صحیح دستها، شما باید روی بهداشت خودتون حساس‌تر بشید. با توجه به اینکه ویروس میتونه حدود 12 ساعت یا حتی بیشتر روی سطوح فلزی و یا شیشه‌ای باقی بمونه، پس فقط کافیه بعد از تماس دست خودتون با هر سطح یا هر وسیله‌ای که می‌خرید، فوراً دستها رو شستشو بدین و وسایلی که برای منزل خریداری می‌کنید، چه بسته‌بندی و چه غیر بسته‌بندی رو سریعاً شستشو بدین. شستن تنها راه مبارزه با این ویروسه. سازمان بهداشت جهانی توصیه کرده کفش‌ها رو داخل منزل نبرید، چون ویروس جدید چینی جزء ویروس‌های سنگینه و به زمین میفته و کفش‌ها یکی از وسیله‌هایی که میتونه آلوده به این ویروس باشه. نکته مهم دیگه این که بیرون از منزل دستاتون رو به هیچ وجه به بینی و دهان نزدیک نکنید. این ویروس از پوست سالم رد نمیشه و تنها تا 10 دقیقه روی پوست زنده است. پس اگر دستکش ندارید نگران نباشید، فقط نباید دستها رو به بینی و دهان خودتون بزنید. کلونی اصلی این ویروس در بینیه. پس مرتب بینی خودتون رو با آب گرم شستشو بدین و فقط برای موارد بسیار ضروری بیرون برید و فاصله 1.5 متری از دیگران رو هم رعایت کنید. این ویروس ابعاد بسیار درشتی داره، پس هر ماسکی از هر جنسی میتونه جلوی ورودش رو بگیره. در طول روز چندین مرتبه به مدت 10 تا 15 ثانیه نفستون رو نگه دارید و سپس بازدم رو انجام بدید. اگر سرفه پیدا کردین و یا تنگی نفس، حتما به مراکز درمانی مراجعه کنید. همونطور که گفتیم این ویروس ابعاد بزرگتری نسبت به سایر ویروس ها داره. به همین دلیل حتی میتونه روی سبزی ها و میوه ها هم باقی بمونه. سعی کنید میوه و سبزیجاتی رو انتخاب کنید که ظاهر سالمی دارن و پوسیده نیستن. پس از ورود به منزل، کیسه های میوه و سبزی رو در جای مخصوص و دور از دسترس کودکان قرار بدید، به گونه‌ای که تماسی با سایر وسایل منزل نداشته باشه. ابتدا بعد از خرید باید دست‌ها رو به خوبی بشویید و سپس تمام سبزی و میوه رو ضدعفونی کنید. یادتون باشه کیسه پلاستیکی میوه ها رو هم دور بریزید و محل قرار دادن کیسه های خرید رو کاملا ضدعفونی کنید. به هیچ عنوان میوه و سبزی شسته نشده رو داخل یخچال قرار ندین. با اتمام کار دستگیری درب یخچال رو هم ضدعفونی کنید و در این روزها از مصرف سبزی و میوه خام در بیرون از منزل خودداری کنید. میانگین آلودگی یک موبایل 7 برابر توالته. ویروس جدید میتونه حتی تا 9 روز روی موبایل شما زنده بمونه. پس روزانه چند بار صفحه نمایش موبایل رو با دستمالی آغشته به آب و الکل یا آب و صابون و اگر نبود سرکه تمیز کنید. اگر شیوع بیماری در جامعه در مراحل پیشرفته باشه،
ممکنه ویروس روی هر سطحی وجود داشته باشه. بنابراین هر چیزی که با خودتون از بیرون به منزل میارید ممکنه به ویروس آلوده باشه. به همین دلیل بهتره اصلاً بی دلیل از منزل خارج نشید و وقتی وارد خانه میشید از تماس لباسهای بیرون با وسایل خانه جلوگیری کنید و در صورت امکان پس از هر بار ورود به منزل لباسهای خودتون رو بشویید، خودتون هم دوش بگیرید و یا دست و صورتتون رو با آب و صابون شستشو بدین. در حین استفاده از ماسک هرگز به سطح ماسک دست نزنید و از بند یا کش ماسک برای گذاشتن و برداشتن اون استفاده کنید. ماسک باید کاملا روی صورت شما کیپ بشه و هوا از اطراف داخل اون نره. بهتره از ماسک یک بار مصرف استفاده کنید و بعد از استفاده اون رو دور بریزید. سعی کنید در خریدها بیشتر از کارت بانکی استفاده کنید تا پول و بعد از هر بار استفاده از کارت بانکی بعد از برگشتن به منزل سریع اون رو با مایع ضد عفونی کننده تمیز کنید. طبق پژوهش‌های جدیدی که از سوی مؤسسه عفونت و ایمنی پیتر داکرتی در ملبورن انجام شده، نتایج این آزمایش‌ها نشون داده سلول‌های ایمنی بدن که سن و لمفوسیت تی و سلول‌های ترشح کننده پاتن هستند، در مقابل ویروس جدید چینی در زمان بهبود همون عکس‌العمل‌هایی رو نشون میدن که در زمان بهبود آنفولانزا از خودشون نشون دادن. زنی 47 ساله اهل ووهان در استرالیا به بیمارستان مراجعه کرده و بستری میشه. این زن علائم خفیف ویروس رو داشته. دانشمندان روی این زن آزمایشاتی را انجام دادن و کل سیستم ایمنی این خانم را زیر نظر گرفتن. بیماری این زن بهبود یافت. 3 روز پیش از شروع بهبودی در خون بیمار سلول‌ها و پاتن‌های خاصی مشاهده شد که باعث بهبودی این خانم بودند. سوالی که هنوز برای دانشمندان بی پاسخ مونده اینه که چرا سیستم ایمنی در موارد شدید بیماری ضعیف عمل میکنه. اکثریت بزرگی از مبتلایان به ویروس جدید بهبود یافتند که این به این معنیه که سیستم ایمنی اونها با موفقیت با ویروس مبارزه کرده. این تحقیقات برای یافتن واکسن همچنان ادامه داره. گرچه قوی کردن سیستم ایمنی در 1 یا چند روز اندک امکان ناپذیره، اما باید شروع به خوردن غذاهایی کنید که میتونه سیستم ایمنی شما را قوی کنه. کمبود ویتامین هایی مانند دی، آ و سی میتونه سیستم ایمنی رو تضعیف کنه. سعی کنید از غذاهای واقعی و مقوی استفاده کنید و از مصرف غذاهای آماده و سریع آماده شده که دارای کمترین ویتامین هستند پرهیز کنید. مانند سوسیس ها، کالباس ها، فست فود ها، غذاهای چرب و سنگین و غذاهایی که خوب پخته نشده. بیش از 24 تا 28% از بیماران بستری در بیمارستان‌های ایران دچار سوء تغذیه هستند که متاسفانه این امر باعث طولانی شدن مدت زمان اقامت و بستری بیمار میشه. و اما در ادامه با هم چند نکته رو مرور می‌کنیم که ممکنه چند روزیه به عنوان درمان یا پیشگیری از ویروس جدید بر سر زبان‌ها افتاده، اما بر طبق استانداردهای سازمان بهداشت جهانی این نکات صحت ندارن و نمیتونه در مورد این بیماری به شما کمک کنه. آیا شستشوی مدام بینی با محلول نمک میتونه از ابتلا به ویروس جدید جلوگیری کنه؟ خیر. هیچ مدرکی وجود نداره که نشون بده شستشوی مدام بینی با محلول نمک از ابتلای افراد به ویروس جدید جلوگیری خواهد کرد. برخی مشاهدات محدود وجود داره که نشون میده شستشوی مدام با محلول نمک میتونه به بهبود سریعتر سرماخوردگی معمولی کمک کنه، اما برای پیشگیری از عفونت‌های تنفسی خیر. آیا مصرف سیر میتونه از ابتلا به ویروس جدید پیشگیری کنه؟ سیر یک ماده غذایی سالمه که میتونه محتوی مقداری مواد ضد میکروب باشه، اما هیچ دلیل و مدرکی در وضعیت همه‌گیر فعلی وجود نداره که نشون بده خوردن سیر از افراد در برابر ویروس محافظت کنه. آیا آنتی بیوتیک ها در پیشگیری و درمان ویروس جدید مؤثرن؟ خیر. آنتی بیوتیک ها در مقابل ویروس ها مؤثر نیستند و فقط برای مبارزه با باکتری ها عمل می کنند. آیا ویروس تنها بر افراد مسن تاثیر میذاره یا افراد جوانتر هم آسیب میبینند؟ افراد در همه رده‌های سنی ممکنه از ویروس جدید متاثر بشن. ظاهراً افراد مسن‌تر و افرادی که دارای بیماری قلبی، آسم و یا دیابت هستند در صورت ابتلا به ویروس جدید دچار بیماری‌های شدیدتر میشن. آیا واکسن سینه پهلو میتونه از شما در مقابل ویروس جدید محافظت کنه؟ خیر. این نوع واکسن ها تأثیری ندارن. این ویروس جدید و متفاوته و واکسن مربوط به خودش رو میخواد، ولی به طور کلی واکسیناسیون برای پیشگیری از بیماری های تنفسی و تضمین سلامت شما بسیار توصیه میشه.
آیا حیوانات خانگی میتونن ویروس را منتشر کنن؟ شواهدی مبنی بر اینکه حیوانات خانگی مانند سگ‌ها و گربه‌ها آلوده به ویروس جدید باشن وجود نداره. با این حال همیشه احتیاط شرط عقله و شستشوی دست‌ها با آب و صابون پس از تماس با حیوانات خانگی ایده خوبیه. این ویروس از طریق نیش پشم منتقل نمیشه، چون این ویروس تنفسیه که عمدتاً از طریق قطرات عطسه یا سرفه فرد مبتلا یا قطرات بزاق و ترشحات بینی پخش میشه. آیا اسپری کردن الکل یا کلور میتونه برای بدنتون ویروس ها را از بین ببره؟ خیر، این کار ویروس هایی که قبلا به بدن شما وارد شده را نابود نخواهد کرد. اسپری کردن چنین موادی میتونه به لباس ها یا قشای مخاطی چشم ها یا دهان آسیب بزنه. ویروس جدید نمیتونه از طریق کالاهای ساخت چین یا سایر کشورهای دچار بیماری منتقل بشه. اگرچه ویروس میتونه بسته به نوع سطح تا چندین ساعت روی سطوح باقی بمونه، اما بسیار نامحتمله که ویروس بتونه پس از جابجایی، مسافرت و قرار گرفتن در معرض انواع شرایط دما به حیات خودش ادامه بده. اگر فکر میکنید که ممکنه سطحی آلوده باشه، از مواد ضدعفونی کننده برای تمیز کردنش استفاده کنید. حمام آب داغ از بیماری ویروس جدید جلوگیری نمیکنه. دمای نرمال بدن شما صرف نظر از دمای حمام 36 تا 37 درجه سانتیگراده. در حقیقت حمام با آب بسیار داغ بسیار مضره و پوست شما را هم میسوزونه. بهترین راه برای محافظت از خودتون در برابر بیماری جدید رعایت مدام بهداشت دست هاست. ویروس جدید در چه آب و هوایی میتونه رشد کنه و منتقل بشه؟ بر اساس مدارک، ویروس جدید چینی میتونه در تمام مناطق با آب و هوای گرم و مرطوب هم منتقل بشه. همچنین هیچ مدرکی وجود نداره که باور کنیم هوای سرد میتونه ویروس جدید رو نابود کنه. اسکنرهای حرارتی در تشخیص افراد مبتلا به ویروس جدید چقدر کارآمد هستند؟ این اسکنرها در افرادی که دمای بدنشون از حد نرمال بیشتر شده کارآمده، اما این دستگاه‌ها نمیتونن افرادی که آلوده هستن اما هنوز تب ندارن و شناسایی کنن، چون در حدود 2 الی 10 روز طول میکشه که افراد مبتلا علائم بیماری و تب رو نشون بدن. از همراهی شما دوستان خوبم سپاسگزارم. شما هم اگر راهکارهایی رو میشناسید که البته بر طبق استانداردهای سازمان بهداشت جهانی هستند، حتما برای ما و دوستاتون پیام بنویسید. تا یک برنامه دیگه قدرتمند و شاد باشید.